سلام، سه‌شنبه 22 آذر 90 13 دسامبر 2011 میلادی در مورد 11 موضوع امروز صحبت می‌کنم. موضوع اول اینکه آقای حسین شریعت مداری نماینده آقای خامنه‌ای در روزنامه کیهان در دانشگاه شهید عباس پور ظاهر شد، قصد سخنرانی داشت، اما دانشجوها با شعار مزدور و بازجو از او استقبال کردند، عکسای تاجزاده رو، مصطفی تاجزاده رو بلند کردند و حسابی در واقع خدمت ایشون رسیدن. ظاهرا این حضرات هر از چندگاهی یادشون میره که چگونه مردم در سراسر کشور باهاشون مخالفن و فکر میکنن که میتوانن در دانشگاه ها حضور به هم برسونن. نکته دوم این که در کارخانه فولاد قدیر یزد به دلیل انفجاری که در کوره ریختگری به وجود آمده، در کوره کارخانه به وجود اومده، حداقل 8 کشته و 16 زخمی به جا گذاشته. علت انفجار هنوز معلوم نیست، اما ظاهرا مواد همراه با آهن قرازه که در کوره بوده عامل انفجار. نکته سوم اینکه به گفته رئیس صندوق بازنشستگی کارگران فولاد، بیش از 80,000 بازنشسته صنایع فولاد کشور که با خانواده هاش تحت پوشششون بیش از 400,000 نفر رو تشکیل میدن، در تنگی معیشت قرار دارن و حقوقشون تیکه تیکه خورده خورده و با بسیار تأخیر پرداخت میشه. ظاهرا تعهد کارخانجات فولاد بوده که به صندوق بازنشستگی خاصی که دارن در زمان بازنشستگی کارگرها اونها هم کمک بکنن، اما با واگذار کردن کارخانه های فولاد به بخش خصوصی این تعهد منتقل نشده و به همین دلیل مثلا الان که 22 آذر ماه، کارگران بازنشسته فولاد از حقوق آبانشون بیش از 75,000 تومان رو دریافت نکرد. نکته چهارم این که در مازندران آقای احمدی نژاد در حین سخنرانی از سوی کارگری که یک سال حقوق نگرفته و از صنایع نساجی مازندران اخراج شده با لنگ کفش استقبال شد. در مراسم سخنرانی احمدی نژاد این کارگر اخراجی گرسنه با لنگ کفش به احمدی نژاد حمله کرد و از جانب اون اطرافیایی که اونجا بودن مورد ضرب و شتم قرار گرفت و کارگر فقیر و گرسنه در نزدیک بود از کشته بشه به دست محافظین و اطرافیان احمدی نژاد. جمع دیگه ای از کارگران نساجی مازندران هم مثل سال گذشته با دادن شعار خواستار رسیدگی به وضعشون شدند و البته آقای احمدی نژاد هم مثل سالهای گذشته کماکان شعار داد و وعده های عجیب و غریب. جالب ایشون در صحبتاش از در مازندران از کشف این حوزه گازی در عمق 700 متری دریای خزر هم صحبت کرده، حسب معمول افسانه پردازی کرده و گفته فوراً ما اینها رو استخراج میکنیم، تکنولوژیشو ما فقط داریم. از اون حرفایی که بعد به ایشون گفت، شما حوزه پارس جنوبی رو که با قطر مشترکه و سالهاست قطر داره استخراج میکنه، خیلی هم در دسترس و در عمق کم هست، لطفاً استخراج بکنید بعد به جاهای دیگه برسید. نکته پنجم این که رئیس سازمان غذا و دارو خبر داده از اینکه کارخانجات داروسازی به دلیل افزایش قیمت انرژی و افزایش قیمت ارز تحت فشار قرار گرفتند و به روزمرگی افتادند و اگر رسیدگی بهشون نشه، به خصوص توی قیمت محصولاتشون، تقریبا همگی در آستانه ورشکستگی قرار گرفتند. نکته ششم این که حسین رونقی ملکی وبلاگ نویس و فعال حقوق بشر در دومین سالگرد بازداشتش از روز شنبه دست به اعتصاب قضا در بند 350 اوین زد. اعتراض حسین رونقی ملکی به حکم 15 سال حبس و عدم مرخصی استعلاجی که به دلیل مشکل کلیه ها و چندین و چند بار جراحی مستحق اونه، اما از او دریغ میکنه. نکته هفتم این که آقای خامنه‌ای در جمع ستاد برگزاری سالگرد 9 دی مجدداً صحبت کرده، روزی که به قول جوانها روز ملی ساندیسخورها باید اسم گذاری بشه و حرکتی رو که با جمع‌آوری و پول خرج کردن اتوبوس دولتی 40,000 نفر رو
در میدون انقلاب جمع کردن، دوباره ایشون به عنوان حرکت ملی و مردمی مطرح کرده. یکی نیست به ایشون بگه اگه واقعا مردم پشتیبانش هستن دیگه چرا هر روز یگان ویژه و یگان نوپو و اینها راه میاندازه، و اصلا چرا ایشون ترس داره پس از اینکه مخالفین هم آزادانه بتونن تظاهرات بکنن، و اگر راست میگه یک روز فقط اجازه بده، یک نصف روز یا چند ساعت که مخالفین بتونن آزادانه بیان تظاهرات بگذارن. به هر حال بعد با آقای خامنه ای گفت مثل بقیه دیکتاتورها شما هم برو دیکتاتوری و سرکوبتو بکن، اما دیگه جست مردمی بودن نگیری. ضمن اینکه به نظر این قبیل حرفها کاملا دلمشغولی آقای خامنه ای رو نشون میده که بیش از هر کسی و بهتر از هر کسی ایشان میداند که چگونه میلیون ها میلیون ایرانی و اکثریت مردم مخالفش هستند. نکته هشتم اینکه ظاهرا برای رسیدگی به حادثه انفجار ملارد کرج که به نوعی هم از بین بردن ذخایر سوخت موشک سپاه و هم داستان ترور خود آقای خامنه ای بوده، کمیته ویژه‌ای تشکیل شده زیر نظر و با دستور خود ایشون، و تاکنون جمعی از سپاهی ها و چند نفری هم از بیت آقای خامنه ای در این رابطه دستگیر شده. نکته نهم اینکه آقای محسنی اژه‌ای دادستان خبر داده از اینکه به اینترپل پلیس بین المللی نامه نوشتند و دو نفر از امریکایی ها به نام آقای راول مارک گرشت عضو سابق CIA امریکا و جنرال جکین عضو سابق ارتش امریکا رو که به عنوان کارشناس در کنگره امریکا شهادت داده بودن، نظر داده بودن و نظرشون هم به عنوان دو تا آدم غیر دولتی و کارشناس آزاد این بوده که باید چند نفر از سپاهی ها از جمله قاسم سلیمانی رو امریکا بره و ترور بکنه، آقای اژه‌ای گفته که از اینترپل خواستند اونها رو دستگیر بکنن. البته اینترپل هم گفته ما این رو به دفتر واشنگتنمون ارجاع کردیم. اما به آقای اژه‌ای باید گفت اگر با این متر قرار به تعقیب باشه، اون وقت نمایندگان مجلس شورای اسلامی هر روز شعار مرگ بر این و مرگ بر اون و یا حتی بعضی از اونها رهنمودهای حمله به پایگاه‌های نظامی دیگران و زدن و کشتن و غیره رو میدن. نکته دهم اینکه آقای اوباما در دیدار با آقای نوری المالکی در مصاحبه مطبوعاتی رسما اعلام کرد که از ایران خواسته تا هواپیمای که در ایران بدون سرنشینی که در ایران به زمین افتاده رو به آمریکا برگردونه. البته اهمیت این خبر در اینجاست که در واقع مقامات امریکایی به این ترتیب رسما برای اولین بار پذیرفتن که این هواپیما دست ایرانی هاست. البته قبلا آقای جنرال حسین سلامی قائم مقام فرمانده کل سپاه گفته بود که قصد پس دادن هواپیما رو ندارن. و نکته آخر اینکه سوریه در روز انتخابات شوراهای محلی که از سوی مخالفین تحریم شده بود، حداقل 20 نفر دیگر رو کشته دولتش. در بین اونها 4 زن و 2 کودک هم دیده میشن. مخالفین این انتخابات رو تحریم کرده بودند و اعلام کردند به قدری شرکت مردم کم بوده که اصلا اسم انتخابات روش نمیشه گذاشت. برعکس دولت بعثی سوریه مدعی است که انتخابات شکوهمندی در سراسر سوریه برگزار شد. بر صورت خانم ناوی پلی مسئول کمیسر حقوق عالی حقوق بشر سازمان ملل دیروز اعلام کرد که به آمار کشتگان در سوریه از مرز 5000 نفر عبور کرده، 14000 نفر دستگیر شدند و بیش از 12400 نفر هم ناچار از ترک سوریه و پناهندگی به کشورهای دیگه شدند. خانم پلای درخواست کرده که پرونده سوریه به جرم جنایت علیه بشریت در دادگاه عالی جنایی باز بشه و به اتهامات این دولت جنایتکار رسیدگی بشه. اندکی صبر، سحر نزدیک است تا فردا شاد پیروز. موفق و سرفراز باشید. به امید پیروزی ایران و ایرانی.